پیدا کردن اوپا تو کره، خود دولت کره جنوبی هزینه تحصیل تو میده. اصفهان خودمونه، مرد لجباز به درد نخوره، لیبرالم. درآمد میشه از یوتیوب در آورد. گر خواهی نجوی رسوا هم زنگ جمله. واقعا فیزیوتراپ هستی. ببینید نصفش سوالاتون فقط راجع به شوهره. از کره برم یه کشور دیگه واقعا زندگی کنم. سسنگ سوری جیلدو I love you 사랑한다고. سلام، اومدم که به سوالاتتون جواب بدم. این سوالاتتونه. یه عالمه بر من سوال فرستاده بودی، من تو اینستا ازتون پرسیدم که ازم سوال بپرسین. همزمان الان آماده میشم سوالارم جواب میدم. سوال خوبی پرسیدی، یعنی سوالا خیلی زیاده، خیلی. یه نفر عربی پرسیده احکی لنا به تفصیل القصد کیف جیتی الکوریا و اقنتی اهلک البلیز. آخه من یه چند تا ویدیو گذاشته بودم، من این ویدیوها رفته بود تو اکسپلور مصر و عربستان و جاهای دیگه، بعد فالوور عرب من زیاد پیدا کردم. سوال اول اینه که تا جایی که میدونم تو غذاهاشون سیر و پیاز خیلی زیاد استفاده میکنن، آیا کره بو سیر و پیاز میاد یا نه؟ بوی سیر و پیاز فقط توی مترو میتونی احساس کنی، اونم از آدمهایی که سنشون خیلی زیاده، مثلا 60-70. حتی 60 هم تازه تو کره سن زیادی حساب نمیشه ها. اونایی که صبح و غذاهای کیمچی اینا شروع میکنن اونا بوی سیر میدن، ولی جووناشون اصلا بوی سیر نمیدن و واقعا این قضیه خیلی خوبه و خیلی به بو حساسن کره. من یه ریلز قبلا درست کردم که کره دماغ هستن، اون ریلز رو بهتون پیشنهاد میکنم ببینید. من اگه بتونم اون ریلز رو اینجا براتون بذارم، اونو ببینید متوجه میشین که کره خیلی به بو حساسن و خیلی هم عطرهای لاکچری خوبی میزنن. سوال بعدی که خیلی سوال پرتکراری و همیشه خدا من کوشن باکس میذارم و این سوال میاد، اوپا پیدا کردن تو کره سخته، دوست دارم مهاجرت کنم اما یکم دو دلم که مثل فیلماشون نباشم. پیدا کردن اوپا تو کره کار سختیه، تقریبا کار سختیه، چون برای من خیلی سخت پیدا شد. ببینید اگه شما استانداردهای خودتون رو داشته باشین، پیدا کردن یک کسی که توی استانداردهای شما باشه، مثلا که فیلم‌های کره‌ای هم خیلی انتظارات رو برده بالا، پیدا کردن یه نفر تو اون استاندارد تو کره سخته. من سئیلو بعد 5 سال زندگی تو کره پیدا کردم، بعد 5 سال. البته پیداش نکردم، یعنی همو پیدا کردیم. سخت بود برای من. یک سری از افراد تجربه‌هاشون متفاوته، یه سری سریع اون شخص مورد نظرشون رو پیدا میکنن، یه سری‌ها نه. حالا میرسیم به این قضیه که آیا اینا شبیه فیلماشون هستن یا نه. خیلی سوال کلیه. شما دارین یه سوالو میپرسین و یک جمعیتی از یک کشور رو دارین در نظر میگیرین، یک کره رو دارین در نظر میگیرین. من بگم شبیه فیلماشونه، یعنی یک کل جمعیت کره شبیه فیلماشونه، که اینطوری نیست اصلا. خیلی داستانای متفاوتی من میشنوم از این ور اون ور، از ازدواجای یه سری از افراد، ازدواجای ناموفق زیاده. کانال ارور منو فالو دارین، برین کانال ارور منو ببینید که من چقدر داستانهای عجیبی واقعیت ها بر اساس واقعیت میذارم در رابطه با زندگی‌های کره‌ای‌ها و روابط کلا خانوادگی، نه زناشویی. توی خانواده‌شون مثلا یه سری مشکلات پیش میاد و اینا. ولی این که منظورت از این سوال اینه که آیا مثلا مهربون و سویتن مثل دراما و اینا، ببین هر آدمی که دوستت داشته باشه، چه ایرانیش، چه کره‌ای، چه نمیدونم ملیت دیگه، مثل سریال کره‌ای باهات سویت رفتار میکنه. آدم طرفت باید تو رو دوست داشته باشه، باید بهت ارزش بده. به ملیت اصلا ربطی نداره. من دیگه آخراش اینجوری بودم که اگه من برم تو رابطه فقط با کسی میخوام تو رابطه باشم که اون کسو من دوست داشته باشم و اونم منو دوست داشته باشه. از بس که آدمایی که میدیدم و نمیتونستم دوست بدارم، نمیتونستم عاشق بشم. یه سوال دیگه هم که یه سری فنای آرمی از من میپرسن که کنسرت بنگتنگ سونگتنگ رفتی؟ من نرفتم واقعیتش، یعنی دنبالش هم نبودم، چون میدونم فنش هم خیلی زیاده، نمیشه بری.
انقدر که کنسرتش بلیتاش تو ثانیه میره، چرا بچه دار نمیشی؟ این سوال خیلی زیادیه بعد از این همه سال. این سوالا من باز خیلی میگیرم. انگار که هر کسی که از جشن عروسی میگیره دیگه بعدش حتما باید با سورپرایز بچه همه رو مواجه کنه. بچه هر موقع خدا به ما بچه بده دیگه. میدونید که چه روزهایی ما گذروندیم. 2026 چجوری شروع شد، چقدر اذیت شدیم از نظر روانی. من باز هی سوالا رو میخونم میبینم باز راجع به پسرای کره‌ای سوال زیاده. باز مثلا یکی پرسیده که پسرای کره‌ای تو کره انقدر خوشگل هستن؟ واقعا خوشگل هستن؟ من راستش به این نکته الان خیلی وقت توجه نمیکنم، چون از وقتی که ازدواج کردم انگار دیگه کور شدم، هیچی نمیتونم ببینم کی مثلا خوشگله کی یا مثلا یه نفر انقدر تو چشم من نمیاد. به خاطر این سوالایی که از من میپرسین یه روز واقعا توجه کردم. یه روز سرم از گوشی در آوردم چون تو مترو بودم، فقط نگاه کردم به اطرافم، اینور نگاه کردم، دختراشون نگاه کردم، پسراشون نگاه کردم و فهمیدم که درصد خیلی کمی از افراد زیبا هستن. همه زیبا انا، ولی اون زیبایی خیره کننده‌ای که شما دنبالشین خیلی کمه، مثلا 20%. بعد سوالای درسی و مهاجرت درسی هم من پرسیدین. من بیشتر سعی میکنم تو این موضوع نرم، چون خیلی‌ها پیج درست کردن، تخصصی دارن راجع به این قضیه صحبت میکنن و پیجشون رو به این قضیه اختصاص دادن. من دیگه واردش نمیشم. اما مثلا پرسیده که اگه بخوایم با کمترین هزینه به کره مهاجرت کنیم چه مهاجرتی رو انتخاب کنیم؟ ببین کمترین هزینه برای تو اینه که تو توی ایران زبان کره‌ای تو کامل خوب بخونی و بیای، یعنی زبان کره‌ای بلد باشی و بیای و هزینه کلاس زبان کره‌ای دوره‌های لنگویج اسکولی که اینجا برگزار میشه رو ندی. اون واقعا کمترین هزینه است. و وقتی که زبان کره‌ای بلد باشی از ایران میتونی برای بورسیه از ایران اقدام کنی و بورسیه بگیری بیای کره. خیلی راحت. خود دولت کره جنوبی هزینه تحصیل تو میده. حالا بستگی داره که تو چه رشته انتخاب کنی. من شنیدم یه سری رشته ها رو بورس قبول نمیکنه، مثل رشته های پیراپزشکی، رشته های هنر که GSP نمیگیرن. سئول شهر گرونی میگن هست برای تحصیل و کلا زندگی. کدوم شهر رو شما پیشنهاد میکنی که مدرنم باشه، برای تحصیلم بهتر باشه؟ من الان یه سری دانشجوهایی که اومدن کره و از فالوور خودم بودن اومدن کره، فالوورم بود، مثلا یهویی دیدم که دایرکتش بعد این مدت شده که ساحل من اومدم کره، وای من خیلی خوشم دانشجویی اومدم و اینا. ازشون میپرسیدم که چجوری اومدی، الان کدوم شهری و اینا، میگن بیشترشون یا بوسان رفتن. بوسان شهر بزرگیه، شهر معروفیه، مثل اصفهان خودمونه. من البته اصفهانی نیستم. بعد یکی دیگه از شهرها هستش دجان، فکر کنم دجان یک شهر کلا تحصیلیه، اونجا خیلی دانشگاه زیاده. این شهرها از نظر هزینه کمتر هم هست، خارجی هم خیلی زیاده، راحت تر هم هستی نسبت به سئول. پرسیدن که به نظرت شوهر خوب چه معیاری داره؟ نظر منو خواستم بدونم. یه سری چیزا هست تو اینستاگرام خیلی میاد، نمیدونم اگه این نباشه کنسل، رد فلگ، گرین فلگ، فلان بهمانه. یه خورده میخوام بهتون بگم که مغزتون رو ندین دست اینستاگرام. دلم میخواد خودتونم فکر کنید تو این موارد، باید حتما نظر خودتون رو بذارین اولویت. حتی از دوستاتونم اونقدر نظر نپرسین نسبت به پارتنر آیندهتون که انتخاب مال خودتونه. پس فردا اگه اتفاقی افتاد نگین فلانی مثلا توی تصمیم من اثر گذاشت. معیار خوب همسر اینه که به دل خودت بشینه، خودت در کنارش احساس آرامش کنی و خودت در کنارش خودت باشی و اون شخص مقابل تو رو برای تو دوست داشته باشه. حالا من خودم مثال میزنم، شخصی رو انتخاب کنی که تو رو برای ساحل بودن دوست داشته باشه. جلوی اون شخص تظاهر به مثلا رفتار دیگه ای نکنی. کسی نباشه که دنبال مثلا چی میگن لجبازی باشه. مرد لجباز به درد نخوره. بعد یه مردی که موفقیت تو رو موفقیت خودش بدونه، این همچین مردی به نظر معیار خوب ازدواجه که تو دلت باهاش راحت باشه و بدونی که اونطور دوست داری. خیلی چیز کلیشه‌ای همه میدونی، ولی این همچین چیزی، همچین معیاری توی یه سری از مردای پرنسسی پیدا نمیشه. من مرد ستیز نیستم. با چت جی پی تی خیلی راجع به این قضیه صحبت میکنم. چت جی پی تی هم به من میگه من خیلی صلح طلب و خیلی لیبرالم. نه کامل میگم مردا به درد نخورن، نه کامل میگم طرف کاملا زنم. لطفا به من سر این قضیه نپرید. من زیاد به این جور قضايا عمقی فکر
فکر نمی‌کنم. یه سوالیه که فکر کنم خیلی جوابشو ندن. پرسیده که درآمد میشه از یوتیوب در آورد. شنیدم که به بازدید ایرانی‌ها درآمد نمیدن. درست شنیدی؟ نمیدن. یعنی میده ها، ولی دیگه مثل قبل نمیده. مثل قبل خیلی زیاد میداد. یهویی از وقتی که دیگه یوتیوب تصمیم گرفت به بازدید ایرانی‌ها و هندی‌ها، این کشورهایی که خیلی تعدادشون زیاده و توی بازار خارجی ها نیستن، به خاطر تحریم ما نیستیم تو بازار جهانی، کلا درآمدو نمیده. درآمد من کاملا نصف شد، کم شد واقعا. ولی خب من تصمیم گرفتم که این کار رو ادامه بدم، چون من واقعا لذت میبرم از یوتیوب داشتنم. درآمد خیلی ناچیزی میده در مقابل این همه زحمت و تلاشی که میکشی. من مثلا فکر کنم نصف درآمدم الان دارم میدم به ادیتورم، چون اونم بالاخره داره از این کانال پادایلی نون میخوره دیگه. ما همینطور. این درآمدی که هست بر من یه سبزی گوجه سر خیابون که میشه، چون من چنلم زیاد ویو نداره. شاید چنل های بزرگ ایرانی مثل پوتک، مثل میا پلیر، اون خانم مثلا خیلی درآمدش بالاه فکر کنم، چون بازدیدهای اونا 1 میلیونیه. برای اونا داره، ولی برای پیج من، اکانت من نه. اگه شما حمایت کنید شاید ما هم یه درآمدی کسب کنیم. نیفت خواهشم. سوال بعدی پرسیدن که وقتی اولین بار اومدی کره کدوم غذا رو امتحان کردی که واقعا خوشت اومد؟ اولین بار اومدم کره، اولین چیزی که دوست داشتم بخورم کیمباب بود، به خاطر ظاهر بامزه‌ای که داره، رنگی رنگیه. خیلی دوست داشتم کیمباب بخورم. بعد اومدم کره انواع اقسام کیمباب خوردم. کیمباب نمیدونم ماهی خوردم، کیمباب سبزی خوردم. بعد انتظار داشتم خیلی مزه خوبی بده، ولی اون مزهش خیلی عادی بود برام، خیلی عادی بود. تنها غذایی که خوردم وقتی سرم ستاره زد گفتم واو چه خوشمزه است، باربیکیوی کره‌ای بود. باربیکیوی کره‌ای رو که اینطوری میخورن یعنی میذارن لای سبزیجات و همش میزنن و اونا، خیلی به دلم چسبید. یعنی اینجوری بودم که واو من اینو میتونم تا صبحم بخورم. علاوه بر من فکر کنم همه خارجی اینجا دوست دارن. یکی جیمدگه که دوست دارم، غذا با مرغ. بعد یکی دیگه باز خیلی من دوست دارم داکگوگ، انقدر دوستش دارم که خودمم طرز پختش رو یاد گرفتم. داکگوگ، سوجبی، اینا رو مثلا میشم درست میکنم. بعد دیگه کم کم غذای تندم به ذائقه‌م اضافه شد. کیمچی بوگونبابی که حسابی با اسپم درست شده باشه، یعنی توش بیکن داشته باشه رو دوست دارم. حالا اینجا سوال پیش میاد که تو چرا گوشت خوک میخوری؟ گر خواهی نجوی رسوا هم زنگ جام شد. راستش میخورم، ولی نه اونجوری که با لذت باشه و اینطوری باشم که امروز هوس گوشت خوک کردم. نه، سعی میکنم که خیلی کم بخورم، نه به خاطر مسائل حالا اسلامیش، بیشتر این که خیلی چربی بالایی داره. من این گوشت رو سعی میکنم نخورم. یه حرفی از کاریا میگن تا جایی که بتونم ازش فرار میکنم، ولی اگه یه جایی توی جمعی رفتم، مخصوصا کره خیلی گوشت خوک میخورن دیگه، نمیتونم مثلا یه جمع 12 نفره به خاطر خودم بگم نه شما گوشت خوک نخورین به خاطر من نمیتونم اینطوری باشم. میگم بخورین راحت باشین، منم تا جایی که بتونم همراه شما میخورم. ببخشید که من زیاد به دوربین نگاه نمیکنم و حسابی چون دیرم هم شده دارم آرایش میکنم، زمان جواب سوالا رو میدم. چون این چند وقت انقدر که من مشغولم از شدت شلوغ بودن سرم بهتون چی بگم. احساس میکنم تنها زمانی که میتونم الان باهاتون حرف بزنم الانه. اوکی، امروز زیاد آرایشمون متفاوت نیست. یه آرایش خیلی ساده دارم میکنیم. پرسیده که سایت آرایشت کار میکنه، منظورش چیزه؟ پاد اوردره که وسایل اسکین کیر پوستی من دارم تو اون سایته کار میکنه، چون جورم کار میکنه، بسیار خوب کار میکنه. تازه در هفته 3 بارم ارسال داریم، یعنی سریع محصولا به دستتون میرسه. با اصالت اورجینال بهتون میدم و محصولا همه اورجیناله. من لباسم پوشیدم، ریمل و کارهای دیگر رو خب میخوام برم اونجا تو همون ریزورت با انو انجام بدم. موامم که خیلی ساده لیر کاته، همینجوری میرم دیگه. اونجا مجبورم برم انو منو میکشه اگه دیر کنم. یه چند تا سوال دیگه جواب بدم. شما ولاگ ریزورت من با انو رو توی ولاگ بعد میبینید. خب بریم سراغ سوالات. شغل دیگه به غیر از بلاگری داری؟ بله، من فیزیوتراپ هستم. بعد دوباره یه سوال دیگه پرسیدن که واقعا فیزیوتراپ هستی؟ بله، من فیزیوتراپ هستم، ولی خب از بخش زندگی که کار میکنم، هم از کار خودم، شغل خودم، هم از شغل شوهرم نمیذارم. من یک سری لاین هایی برای تولید محتوا دارم. خانواده شوهر تولید محتوا ممنوع، از شغلمون تولید محتوا ممنوع،
هنوز بچه نداریم ولی اگه بچه دار بشیم از بچه تولید محتوا ممنوع. اینا میدونی یه سری خطهای مرزهای منه که برای تولید محتوا میذارم دیگه، چون تجربه ثابت کرده که خیلی چیزا رو نباید توی سوشال مدیا گذاشت. برای امنیت خودمون این اطلاعات رو نمیذاریم، برای امنیت خودمون از چهره خانواده ها نمیذاریم. یه چند بار شاید گذاشته شده ولی خب ازشون تولید محتوا کلا نمیکنیم، از سر کار نمیذاریم، چون بالاخره من یونیفرمی که میپوشم روش آرم اون جایی که دارم کار میکنم هست. اگه مثلا عکس و فیلم بگیرم قشنگ آرم میفته، کاملا مشخصه. اگه کسی هم توی کره باشه با یه سرچ میتونه کاملا راجع به من بگرده پیدا کنه. من اینا رو نمیذارم، اصلا تولید محتوا نمیکنم. بعد موقع کار گوشی دستم اصلا نمیگیرم. این از این. یکی نوشته رونالدو باخت بعد مسی هم باخت. رونالدو باخت چرا مسی نباخت؟ ببینید نصفش سوالاتون فقط راجع به شوهره. شوهر کره خوب اصلا هست دیگه؟ جوینده یا بنده؟ با آرایشگری میشه بیای کره؟ آره میشه بیای. با هر شغلی هر هنری که دارین میتونین باهاش مهاجرت کنین. اگه خواسته باشی یکی از بهترین محصولات پوستی که تا به حال استفاده کردی معرفی کنی چیه و بهترینشو بگو. بهترین محصول پوستی که من استفاده کردم باورتون نمیشه، من اینو خیلی دوست دارم. به پوست من میاد. ژل تونر اکسسوایه، میزنی پوستتو سریع مرطوب میکنه و سریع هم جذب میشه و پوستت دیگه خشک میشه. و سریع مثلا کرم بزنی. یکیشم اینه، این تونر گلو اکسسوای، اینم خوبه چون من پوستم مستعد جوشه. اینا رو من واقعا نیاز دارم. یادم رفت اسپری فیکس بزنم. و بهترین محصول آرایشی هم این اسپری فیکسه که آرایشو دا قشنگ فیکس میکنه رو صورتت. این نباشه اصلا زندگی نیست. اصالتا کجایی هستی؟ اصالتا من مامانم مازندرانیه، بابام تهرانیه. پدر مادر عاشق هم شدن و نصفم مازندران نصفم تهران. تهران به دنیا اومدم، تهران بزرگ شدم، تهران مدرسه رفتم و مازندران کلا برای سر زدن به مام بزرگم میرفتم میمدم. اونجا زندگی نکردم. از 1 تا 10 به کره چند میدی؟ کشوری زندگی نکردم که بخوام مقایسه کنم نمره بدم. از 1 تا 10 به کره نسبت به ایران 9 میدم. 9 میدم ولی ای کاش کشور دیگه هم بتونم زندگی کنم. دوست دارم برم جای دیگه زندگی کنم، از کره برم یه کشور دیگه واقعا زندگی کنم. یه حرفی که به کنکوری 1405 داری بگو، داریم میمیریم. من اینو مامانم به من گفته بود. من خیلی چون زمان کنکورم ناراحت بودم و احساس می‌کردم آخر دنیاست. احساس می‌کردم که دیگه من نمیکشم انقدر که زندگی سخت، کنکور اذیت می‌کنه. مامانم به من گفتش تو کنکور رو بدی میفهمی که تازه زندگی شروع شده. کنکور هیچی نبوده تو زندگی تو و واقعا راست میگه. انقدر چالش‌های بزرگتری از کنکور هستش تو زندگی که کنکور چیزی نیست. میری تمام میشه. ممکنه که فکر کنی داریم میمیری ولی کنکور چیز خاصی نیست. چه چیزی باعث شد به کره علاقه پیدا کنی؟ سسنگ سوری جیلو I love you سرهندگو، سریالی که هممون دیدیم، Boys Before Flowers. اون باعث شد که علاقه پیدا کنم به کره ولی نه به زبان کره. زبان کره خیلی سخته. چجوری با فرهنگ کره کنار اومدی؟ والا نمیدونم. کم کم زندگی میکنی کم کم کنار میای. منم راستش اونقدر تو زندگی سختگیر نیستم. خیلی از دوستام مثلا پیف و پوف میکنن، وای نمیدونم چرا فلانشون اینجوریه، چرا بیسارشون اینجوریه. من اینجوریم که چه جالب، که اینطور اوکی. میدونی من خیلی راحت کنار میام، خیلی راحت فلکسیبل میشم، باشه خیلی خودم وقف میدم. چجوری با سیل آشنا شدی؟ داستانی که با سیل آشنا شدم توی چنلمون هست، اینجا گذاشتم ببینید. سخت‌ترین بخش مهاجرت چی بود؟ تنهایی و اینکه بیپولی بود. من واقعا خودم از پس کار خودم بر اومدم. یه زمانایی احتیاج داشتی که با کسی صحبت کنی، پدر مادرت کنارت باشن، ولی خب نبودن. نمیشد که باشن. تنهایی خیلی اذیت کرد، خیلی اذیت کرد. واقعا دارم میگم این خیلی که من دارم میگم، یعنی تا خودت تجربه نکنی نمیفهمی که این خیلی من چقدر پشتش درد داره. باز سخت‌ترین بخش مهاجرت این بود که اطرافیان، دوستانی که به اصطلاح دوست بودن، دوست نبودن و خب تو رو به عنوان انگار رقیب خودشون میدونستن و میخواستن که از میدون به درت کنن و پشتت خالی کنن، زیر پاتو خالی کنن. میدونی این آدمای اطرافم خیلی مهمن. بهت حسادت میکردن. یه سری که حسادت آشکار میکردن. نه همه رو من نمیگم، خواهشان یه سری به خودشون نگیرن. اگه دلت بخواد برگردی به گذشته
گذشته میخوای چی رو عوض کنی، همین آشنایی با یه سری از افراد رو میخوام عوض کنم. نمیخوام خاطره که دارم باهاشون رو داشته باشم. تفاوت فرهنگی با اروپا اذیتت نمیکنه. من دوست پسرم کره مشروب میخوره، یکم رو اعصابم. تو وقتی یه نفر رو با یه نفر ازدواج میکنیم که با تمام ترامای اون، مشکلات خانوادگی اون، با فرهنگ اون، با همه اون ازدواج میکنی. دیگه باید اینو درک کنی و با طرف مقابل صحبت کنی. من تفاوت فرهنگی با شوهر خودم احساس نمیکنم. چرا؟ اومدم کره، به من فرهنگ کره رو از طریق دانشگاه بهم یاد دادن. با کره زیادی در ارتباط بودم، یعنی معلمم کره‌ای بود، بعد دوستان کره‌ای بودن. ببین آدمایی که باشون بودم اطراف همه کره، توی کشوری هستی که کره‌ای‌ها زیادن دیگه. من به فرهنگشون عادت کردم. الان بین خودم و سری تفاوت فرهنگی احساس نمی‌کنم، چون من با فرهنگ اینجا وقفم. اما تو به نظر با فرهنگ ایران وقفی، واسه همین نمیتونی این شخص رو درک کنی. خب ساعت 3:30 شد، ما ساعت 5 باید ریزورت باشیم. الان سوار ماشین میشم و میرم. اینم چمدونمو بستم بهتون نشون بدم. دادا چمدونم آماده شد. باورتون میشه چمدون برای یه روزه پر شد. پر جمع میکنیم میریم سوار ماشین بشیم. یه چیزی هم که هست میخواستم بهتون بگم، من اینو راجع به شخصیت خودم احساس کردم. من با آدمای خارجی راحت‌تر انگار اوخ میگیرم. مثلا الان دارم میرم اینو رو ببینم، دارم تو فکرم اینه که من اینو رو 8-9 ساله میشناسم. یه دوست خارجی، من چطوری میتونم با یک نفر خارجی اینقدر صمیمی بشم؟ یعنی واقعا دارم بهتون میگم صمیمی. بزن به تخته چش نخوریم ما. آره اینطوری. بریم. Saturday by the sea, got somewhere we need to be, we just stay here.